سلام و درود به شما همراهان آگاه و همیشگی و عزیز خانواده شهر خورشید. میلاد رضایی هستم و اینجا در کانال یوتیوب شهر خورشید با تحلیلی اختصاصی از وضعیت پرتنش این روزهای آمریکا در خدمت شما هستم. امروز به سراغ یکی از داغ‌ترین تحولات سیاسی اجتماعی روز دنیا میریم. اعتراضات سراسری مردم آمریکا علیه سیاست‌های مهاجرتی ترامپ و احتمال ورود این کشور به یک بحران تمام عیار در آینده نزدیک. قصه از اونجا شروع شد که در ماه ژوئن 2025 دولت ترامپ اجرای مرحله جدیدی از طرح پاکسازی مهاجران غیرقانونی را آغاز کرد. اما اونچه در ظاهر یک طرح امنیتی بود، در عمل به برخوردهای شدید، بازداشت‌های گسترده، ایجاد رعب و حتی مرگ چند تن از بازداشت شدگان در بازداشتگاه‌های اداره مهاجرت منجر شد. این برخوردها با خانواده‌ها، کودکان و حتی افراد دارای کارت کار یا اقامت موقت اعتراضات خفته را بیدار کرد. هزاران نفر در لس آنجلس، شیکاگو، نیویورک و دیگر شهرها به خیابونها اومدن و موجی از خشم مردمی آغاز شد که هنوز در حال گسترشه. شاید در ظاهر به نظر برسه که عنوان اصلی بحران اینجا موضوع مهاجرت باشه، اما در باطن این اعتراضات نشانه ای از یک بحران اجتماعی بزرگتره که بارها در مورد اون در گذشته هشدار داده بودم. تحلیلگران برجسته جامعه شناسی معتقدند این خشم عمومی ترکیبی از این عوامله. 1. احساس تبعیض ساختاری. مهاجران نه تنها مورد حمله قرار گرفتن، بلکه تصویری از تهدید برای هویت آمریکایی از اونها ساخته شده. 2. حذف تدریجی نهادهای ایالتی از روند تصمیم گیری. فرمانداران ایالت‌های مثل کالیفرنیا یا نیویورک اعلام کردند که هیچ گونه مشورتی با اونها صورت نگرفته. 3. افزایش شکاف طبقاتی. بخش عمده‌ای از مهاجران در کارهای خدماتی، ساختمانی و درمانی مشغولند. حذف اونها به صورت ناگهانی نه تنها اقتصاد محلی رو تهدید میکنه، بلکه نشون میده دولت فدرال دغدغه عدالت اجتماعی رو نداره و برای ترامپ فقط نجات پیدا کردن از بحران اقتصادی معنا داره و این با شعارهای سابق او همخوانی نداره. 4. نظامی سازی فضاهای شهری. اعزام گارد ملی با سلاح‌های سنگین به خیابون‌ها برای شهروندان آمریکایی نماد جنگ داخلی هست، نه نظم عمومی. از منظر جامعه شناسی سیاسی، جامعه آمریکا در حال عبور از مرحله اعتراض مدنی به سوی تقابل تمدنی درون ساختاری هست. این به چه معناست؟ معترضان دیگه صرفاً خواهان اصلاح نیستن، بلکه خواهان بازتعریف روابط مردم و دولت کنونی هستند. ما با پدیده عمیق‌تر روبرو هستیم، پدیده‌ای که میتونیم اون رو تقابل تمدنی درون ساختاری نامید. یعنی چی؟ یعنی بخش بزرگی از مردم دیگه فقط خواهان اصلاح یک قانون یا تغییر یک سیاست خاص نیستن، بلکه کل رابطه بین مردم و دولت فدرال رو زیر سوال بردن. اعتراضات دیگه فقط علیه یک رئیس جمهور یا یک حزب نیستش، بلکه علیه شیوه حکمرانی، علیه ساختار قدرت و حتی علیه تصویری که حاکمیت از ملت آمریکا ارائه میده. معترضان میگن ما در این نظم جایی نداریم، ما دیده نمیشیم، ما فقط سوخت چرخهای قدرت شدیم. در این میان طبقه متوسط آمریکا، همون طبقه‌ای که همیشه نقش تعادل رو بین فقرا و ثروتمندان بازی میکرد، حالا خودش احساس خطر میکنه. کارمندان، معلمان، مهاجران قانونی و صاحبان مشاغل کوچک احساس میکنن نه فقط امنیت شغلی، بلکه کرامت، هویت و آینده فرزندانشون هم به خطر افتاده. به این میگن احساس تهدید وجودی. وقتی یک طبقه اجتماعی چنین احساسی داشته باشه، به جای اینکه میانجی باشه، تبدیل میشه به بخشی از معترضان. و این یعنی جامعه وارد مرحله‌ای شده که اعتراض دیگه فقط یک صدا نیست، بلکه یک فریاد جمعی برای بازتعریف کشور هست.
این دقیقاً همون مرحله‌ایه که در بسیاری از جوامع پیش از شورش‌های گسترده یا انقلاب‌ها تجربه شده. تاریخ بارها نشون داده وقتی طبقه متوسط از نظم اجتماعی ناامید بشه، تغییرات بنیادین گریزناپذیر میشه. در واقع خطر اصلی همین جاست که طبقه متوسط آمریکا که همیشه نقش تعدیلگر در سیاست‌ها داشته، امروز احساس تهدید وجودی میکنه. فضای رسانه‌ای دو قطبی شده و هویت سازی‌های افراطی نظیر ما آمریکای واقعی هستیم نه مهاجران در حال تقویت بنیادگرایی نژادی هست. اما سوال مهم برای ما اینه که آیا این اعتراضات میتونن به شورش گسترده تبدیل بشن؟ به احتمال زیاد بله. بر اساس چرخه‌های تاریخی، تجربیات گذشته و مدل‌های شورش مدنی، اگه این روند ادامه پیدا کنه، آمریکا ممکنه وارد این فازها بشه. 1. افزایش دامنه اعتراضات به ایالت‌های قرمز، همون مناطقی که سنتاً حامی ترامپ هستند اما در اونها جمعیت مهاجر زیاده. 2. اعتصابات عمومی توسط اتحادیه‌ها، برخی اتحادیه‌های بزرگ مانند AFL-CIO و UAW اعلام کردند که اگه دولت به ترور قانونی مهاجران ادامه بده، دست به اعتصاب سراسری میزنن. 3. ایجاد گروه‌های دفاع مدنی، در مناطقی مثل آتلانتا مردم شروع به تشکیل شبکه‌های دفاع محله‌ای برای مقابله با یورش پلیس فدرال کردند. این امر میتونه زمینه‌ساز درگیری‌های مستقیم بشه. به همین دلیل پیشبینی یک آینده خطرناک برای آمریکا در سایه سیاست‌های مهاجرتی ترامپ خیلی سخت نیست. اگه دولت ترامپ بر ادامه سیاست‌های فعلی پافشاری کنه، 3 مسیر احتمالی در کیشه. سناریوی اول، بی‌ثباتی شهری مزمن. شهرهای بزرگ با قطع همکاری با دولت فدرال خودشون رو به صورت نیمه مستقل اداره میکنن. این امر به نوعی فدرالیسم عملیاتی تقابلی منجر میشه. سناریوی دوم، اعلام وضعیت اضطراری و حکومت نظامی. با تشدید اعتراضات، کاخ سفید ممکنه اعلام وضعیت فوق‌العاده کنه. این یعنی تعلیق آزادی‌ها، بسته شدن رسانه‌ها و کنترل شدید رفت و آمد شهری. سناریوی سوم، ورود کشور به مرحله نافرمانی مدنی بزرگ. در صورت اتحاد طبقات متوسط، اقلیت‌ها، مهاجران و اتحادیه‌ها، کشور ممکنه وارد یک مرحله آشوب گسترده شبیه به شورش‌های دهه 1960 بشه. با این تفاوت که امروز شبکه‌های اجتماعی سرعت عمل و هماهنگی معترضان رو به شدت افزایش دادن. اما خب دولت آمریکا میدونه که امکان استفاده از راهکارهای اجتماعی برای جلوگیری از فروپاشی نظم مدنی وجود داره، ولی آیا سیاستهای دولت فعلی آمریکا چنین اجازه‌ای رو بهشون میده؟ از دیدگاه کارشناسان جامعه شناسی سیاسی 3 راهکار کلیدی برای جلوگیری از فروپاشی نظم مدنی وجود داره. 1. بازنگری در سیاست‌های مهاجرتی و توقف بازداشت‌های گسترده. 2. گفتگوی مستقیم میان دولت فدرال و فرمانداران ایالتی برای ایجاد هماهنگی عملیاتی. 3. فعالسازی کانال‌های گفتگوی مدنی با فعالان اجتماعی و اتحادیه‌ها. البته اینا راهکارهاییه که شناخته شدن و قطعاً نمیخوایم راهکارهای خیلی مفیدی به آقای ترامپ تحویل بدیم. فراموش نکنید امروز ملت آمریکا در آستانه یک دوراهی خطرناک قرار داره. 1. انتخاب تحمل سختی‌ها و حتی شاید پذیرش نوعی سوء استفاده، به این امید که با این کار بتونن به طور موقت جلوی افزایش چرخه خشونت رو در شهرها بگیرن. همون کاری که در 80 سال گذشته رسانه‌های آمریکایی بارها موفق شدن مردم رو به این سمت هدایت کنن. 2.
مردم دیگه کوتاه نیان که در این صورت صعود به سمت خشونت، سرکوب و فروپاشی نظم اجتماعی قطعی خواهد بود. دولت ترامپ با تأکید بر قدرت نظامی در حال آزمودن صبر مردم، ایالتها و نهادهای مدنی آمریکاست. و اگه این روند ادامه پیدا کنه، شاید نه تنها شاهد شورش‌های داخلی، بلکه شاهد بازتعریف نقش دولت در قلب تمدن آمریکایی باشیم. خب خیلی ممنونم که تا اینجا با ما همراه بودید. حتما از کانال خودتون حمایت کنید، مطمئن بشید که هنوز عضو کانال هستید و دکمه زنگوله رو هم فعال کردید. و اگه این تحلیل براتون مفید بود، حتما با دوستانتون هم به اشتراک بذارید. راستی خوشحال میشم نظرات و دیدگاهاتون رو برام بنویسید و با هم درباره تحولات پرتنش صحبت کنیم. مطمئن باشید من تمامی نظرات رو میخونم. شاید نرسم به همشون جواب بدم، اما مطمئن باشید همه رو با دقت میخونم. خب بازم ممنون و تا تحلیل بعدی بدرود.